بسم الله الرحمن الرحیم. امروز در لکچر 15 مضمون ویژوال پروگرامینگ 2 ما کوشش میکنیم که RDLC ریپورت ببینیم و جور کنیم. قسمی که ما تاله در پراجکت خود مختلف دیتابیس لیتر اپریشن انجام دادیم. قسمی که ریکارد انسرت کردن، ریکارد ادیت کردن، اپدیت کردن، ریکارد سرچ کردن، دیتا گرید ویو فیل کردن و کلی کارا بودن. امروز میخوایم که یک بटन داشته باشم تا که ما بتانم ریکاردای از این دیتا گرید ویو یا به اصطلاح ریکاردایی که در تیبل ما داریم او را پرینت کرده بتانیم. قسمی که ما اینجا یک دیتابیس ساخته بودیم با نام آنلاین کلاس دی بی و اینجا تیبلز داشتیم، یکی هم تیچر تیبلز بود. وقتی که من این پراجکت رو استارت میکنم و میایم در اد تیچرز فارم، اینجا ما کل ریکارد تیچرز دیده میتونیم. So now I want to create a button. یک بटن میخوایم داشته باشم تا که بالایش من کلیک بکنم برای ما یک ریپورت ویور باز شود و این ریکارد رو ما بتانم از طریق ریپورت ویور پرینت بکنم. How to do that؟ اینجا در سی شارپ در ویندوز فارم اپلیکیشن ما میتونیم که مختلف ریپورت ها را جور کنیم. مختلف نوع ریپورت ها را ما داریم. فرضاً کریستل ریپورت ما میتونیم استفاده کنیم، اتیک شارپ ریپورت میتونیم استفاده کنیم یا ما RDLC را استفاده کنیم. برای امروز ما ریپورت که استفاده میکنیم و RDLC است که از خود از طرف مایکروسافت جور شده و امیجا در ویژوال استودیو برای ما در تول باکس وجود داره. از اینجا ما میتونیم که از او استفاده کنیم. خب به خاطر از اینکه ما از RDLC ریپورتینگ استفاده کنیم ما چند استپ های مجدد باید بگیریم، یعنی که استپ هایی هستند که یک تسلسل دارن که این چیزها رو ما باید فالو کنیم و قسمی که پیشتر ما یک کار به چند طریقه کردن میتونستیم، اینجا ما میتونیم همین ریپورتینگ RDLC را به چند طریقه کریت بکنیم. یکی از طریق های ساده تر امروز فالو میکنیم and then we'll try to provide some parameters and make it much more efficient. خب first of all اگر بخوایم که یک ریپورت ما RDLC ریپورت کریت کنیم و او رو باز کنیم، how can we create a report first of all؟ ما میایم اینجا در solution explorer و از اینجا بالای پراجکت خود کلیک میکنم، right کلیک بکنین و بیاین در add and click on new add new item. وقتی شما کلیک کنین در بخش ریپورتینگ بیاین and from here you can create a report. این ریپورت که شما کلیک میکنین شما ببینین it creates an RDLC report which is a type of report provided by the Microsoft. درست است؟ درباره RDLC report شما خوانده میتونین which is basically a report designer and nothing more. اینجا ما میتونیم ریپورتی که بخوایم جور کنیم برای یک نام بدیم. For example ما چون به خاطر پرینت کردن ریکاردای اساتید میخوایم این ریپورت جور کنم so its name should be like teacher report. درست است؟ به شکل کلیک add. وقتی رد کنین اینجا براتون solution explorer like this you will see teacher report.rdlc یک RDLC ریپورت جور میشه. خب شما میتونین اگر بالای یک پراجکت کلان کار میکنین you can create a folder for it and put all your reports inside that folder. قسمی که شما اینجا میاین در پراجکت right click میکنین add and then create a new folder. بعدا میتونین در داخل از اون ریپورت جور کنین but since in my case ما فقط یک دو فرم دارم so I'll just create it in here. و وقتی که شما این RDLC ریپورت کریت کنین به شکل براتون یک RDLC ریپورت دیزاین باز میشه where you can form your report. جایی که ما structure و دیزاین ریپورت خود جور کرده میتونیم و وقتی که این باز باشه in here you will see a report data tab. درست است؟ برای این report data tab ما میتونیم که اینجا دیفاین کنیم که در این ریپورت ما دیتا ما از کجا میآید، دیتا سورس ما چی است، دیتا set ما چی است. we can define many data sets or data sources here. قسمی که ما پیشتر گفتم ما طریقای مختلف داریم که برای این RDLC ریپورت فارم کنیم. for example میخوایم که basically پیش برم so for this I'll create a data source. برای این ریپورت خود میخوایم که دیتا سورس رو دیفاین کنم. من دیتا سورس رو دیفاین میکنه که ما دیتا را از کجا میگیریم، از کدام دیتابیس، از کدام تیبل and then کدام فیلد و کالم ها رو ما نیاز داریم و کلی که ما دیفاین میکنیم. so we have to create a data set or define a data source for this data RDLC report خود.
برای او یک طریقه خوبی است که ما بیایم در همینجا سولوشن اکسپلورر بعد از اینکه ما ای RDLC report خود کریت کردیم we can define a data set here قسمی که ما بیایم بالای project right کلیک کنم نل کلیک add و the new item بیایم از این جگه شما بیاین در tab data here you can define a data set از شما میتونین یک data set بگیرید درست است بالای data set کلیک کنین و اینجا بریزی data set خود یک نام بدین for example ما برش نام میتونم T data set for the teachers data set and then click add یک دیتا سیتی جا برای ما اد میشه درست است بعدا چی میخوایم کنیم خب برای دیتا set ما میتونیم که چی را define کنیم you can see here use the data set designer to visually create and edit typed data sets drag database item from server explorer on the dataset toolbox onto the design surface and run click on here and add new items درست است یا خوی که ما اینجا right click بکنیم add and define a query or a data table or a data adapter این ما رو شما بلد هستین وقتی که ما database related operation ها رو میکردیم database CRUD operation رو perform میکردیم we were defining data adapters data tables and we were writing queries اینجا هم به خاطر فیل کردن data set ما میتونیم از این کلی طریقه استفاده بکنیم و یا که ما بیایم در سرور اکسپلورر خود اینجا ما قسمی که ای کانکت دیتابیس خود اینکلود کرده بودیم و کانکشنش هم استابلیش کرده بودیم I can simply drag and drop a database view or a database table or a database stored procedure in here for example اگر ما بیایم از اینجا database table ما drag میکنم و اینجا drop میکنم این basic simplest way of doing things است بسیار با آسانی ما میتونیم که یک قسم ما کار بکنیم درست است حالا اینجا ما data table database is add کردم which basically defines the source of this data set کی data set از کجا باید فیل کنیم it is defined in here درست است فرضاً این ما سیو میکنم و میایم در ریپورت خود اینجا اگر ما بیایم مالی در بخش data sets you can add it from there or from here چون موضوعیت کردیم ما میتونیم که اینجا میره فقط اضافه بکنیم و یا که ما بیایم اینجا رایت کلیک بکنیم و بگوییم که data add data set و با مود طریقه ای که ما data set خود جور کرده بودیم اینجا بریزی ریپورت خود add بکنم یعنی که اینجا بریزی data set خود ما یک یونیک نام میدم that is data set 1 or maybe I can say that data set teachers and then the بخش data source اگر بیاین این data set ما پیشتر کریت کردیم از طریق ویزارد امیالی که کریت کردیم تی data set جایی که ما تیبل خودم انداختم I can select it from here the او data set ما یک تیبل انداخته بودیم TBL teachers which is already selected و the او TBL teachers ما مکمل ریکارد دیتابیس داریم which I can use in here درست است این طریقه ویزارد است که ما پیش میرم بعداً با طریقه کد ما می کارا را کرده میتونیم خب اگر شما میخواین که بریزی RDLC ریپورت تان دیتا سیتی که دیفاین کنین از بجای از یک دیتا سیت دیگه باشه you can just click on new and you can click on database next وقتی که next کنین the data set میان next and from here you can create a new data set for example the new connection میان هر یک دیتابیس که شما از انتخاب میکنین سرور اول باید انتخاب کنین it will take some time you can just put a dot یا نام سرور نوشته میکنین و از یا بیان مکمل لیست دیتابیس تان میاد قسمی که ما این دیتابیس استفاده میکنیم and then click on OK test connection مطلب از سر connection میگیرین and then click next و بعدا تیبل دیفاین میکنین از این طریقه هم کده میتونین یا طریقه سمپلست چی است که ما از طریق ویزارد دیتا ست دیفاین کردیم درست است and we dragged and drop the table فقط اینجا تیبل drag and drop کردیم ولی همین دیتا ست ما برزی RDLC ریپورت خود اساین میکنیم قسمی که ما میایم در دیتا sets right click add data set برزی نام میتونم قسمی که پیشتر گفتم for example this is my data set teachers and then از لیست دیتا ست هایی که already داریم از انتخاب میکنیم یا نه با خود جور میکنیم so I'll create choose this one دی دیتا ست ما تنها یک تیبل دارم و already selected است and I'll just click OK درست است حالا ببینید
برای ریپورت ما او دیتا سیتی که انتخاب کردیم او آمد دیتا ست تیچرز هم یالی دیفاین کردیم. حالا میتونیم که این ریپورت خود فرم کنیم به هر شکلی که دلتان است. فرضاً ما میایم که برای ریپورت هیدر بتون I'll just right click insert page header به شکل هیدر میاد. if you right click insert page footer به شکل فوتر میاد. میفهمیم که هیدر و فوتر ریپیت میشه. احیانا اگر ریکاردای استادای ما زیاد میشن از یک پیج به دو پیج به سه پیج، چیزی که در هیدر نوشته کردیم و چیزی که در فوتر نوشته کردیم او ریپیت میشه و بادی نظر به ریکاردا تکرار میشه. خب فار ایگزامپل ما میام اینجا در بخش هیدر یک نوشته را میکنم. so I'll right click insert a text box و از اینجا آمده I'll just form it. for example ما اینجا نوشته میکنم که that is teachers list. select میکنیم align to center. I'll give it some size. For example change its font to Times New Roman. And if you want to change other properties bola is text box right click کنین and just get to the alright text properties. here شما میتونین که کلی کارایتان انجام بدین. هر قسم دیزاین که دلتان است برای دیزاین کرده میتونین. or select this text box که شما select کردین بیاین the properties از اینجا شما میتونین این مکمل پراپرتی از این تغییر بدین. فرضاً ما یک بک‌گراند کلر برای میتونم that is something like this and position و سایز از این مودیفاین کرده میتونین و سایز هیدر خود اینجا فرضاً ما کمی خردتر میکنم به این شکل. درست است. فرضاً اینجا در بادی میخوایم که ریکاردی اساتید ما به شکل یک تیبل ریپرزنت کنم. سو اینجا در ریپورت یک تیبل جور میکنیم. او را چطور میتونیم بکنیم که رایت کلیک میکنم در بخش بادی نال انسرت ا تیبل به این شکل یک تیبل اینجا انسرت میکنیم. سایز یزیره و پوزیشن یزیره دیفاین میکنیم. I'll just do it like this. درست است. و در اینجا میتونیم که رو کالمایی که ما نیاز داریم او را استفاده بکنیم. فرضاً ما از اینجا آمده میگم که بعضی از کالمای تیچر که میخوایم پرینت کنم برای من این تیبل دیزاین میکنم. درست. فرضاً میخوایم که نام ما اینجا در روی اول پرینت کنم. so I'll just drag the name این دیتا سیت که ما دیفاین کردیم برش نیم درگ میکنیم و در کالم دوم پیست میکنیم به شکل. فرضاً فون نمبر دیسپلی میکنم drag and drop. دیگه کالم اگر نیاز داریم رایت کلیک میکنیم اینجا and در بالای تیبل insert column insert to the right طرف رایت یک کالم اضافه میشه. دیگر اضافه میکنیم insert to the right and then insert column to the right به شکل. فرضاً میخوایم که بعد از فون نمبر ایمیل نشان بدم و بعد از او هم سالری را نشان بدیم و بعد هم departments نشان بدیم. that's all and you can form its positioning شما properly جا کده میتونیم به شکل. نیم فون نمبر و ای چون ایجا در هیدر ای روی اول که است روی هیدر حساب میشه بعداً یا که هستن فیلد ها هستن. درست است. از اینجا ما میتونیم بگویم که ای هیدر تکس ما میخوایم تغییر بکنم that is there should be like name. فون نمبر میخوایم تغییر بکنم so I'll just write it phone number and then email final salary. مطلب ایده اختیار خود ماست که ایجاده هیدر کالم ما هر چیز با به هر شکلی نوشته میکنیم. for example I'll just write departments here but these are the fields که از دیتابیس میاین یا ما میقسم باید بانیم. درست است. نام کالم های دیتابیس یا هستن و به شکل فیلد ایجا گرفته شده از این خاطر دباینی قوسا گرفتیم and as I said we can form it as we wish. فرضاً این رو را ما هیدر رو است چون برای هم یک فور کلر اور بک کلر تغییر داده میتونیم. let's say I want it like this.
پایین میایم با فوتر. سو بعد از این من نمیخوایم در بادی چیز باشه. I'll shrink the body و در فوتر یک چیز جور میکنیم whatever we wish. درست است. for example اینجا من یک right click میکنم and I'll insert a line. میگم که یک separator واری باشه straight line like this and we can change all its properties from here. درست است. line color, line style, line width. for example یک کمی میخوایم که thicknessش زیاد شود. so I'll just make it like 3 points by شکل and the color should be something like this. درست است. for example اینجا یک text box هم میمانم so I'll just insert a text box or you can even insert an image. let's say image میخوایم import کنیم maybe this one and then okay by شکل یا فرضاً image هم میارم the header or here I'll just write something that is insert a text box و در این text box ما میتونیم که کمی فوتر خورد میکنیم و در این بخش یک چیزی نوشته میکنیم فرضاً thanks for visiting. mostly شما در invoices و چیزا دیدین. درست است. به این شکل خب به این شکل میتونیم که یک RDLC ریپورت خود دیزاین کنیم. درست است. استپ هایی که ما گرفتم این را باید همه قسم شما فالو کنید. استپ اول چی بود که ما یک ریپورت RDLC را کرییت کردم در سولوشن اکسپلورر و دوم استپ دیتا ست دیفاین کردم. دیتایی که در این ریپورت RDLC میخوایم نشان بدم از کجا باید بیاید، از کدام دیتابیس، از کدام تیبل، از ویو، از کوئری، از چی باید بیاید. so I define the data set به این شکل و در این دیتا ست تیبل که آوردم از سرور اکسپلورر then وی دیتا ست ما به این ریپورت خود اساین کردم. قسمی که در دیتا ست رایت کلیک کردم این اد دیتا ست ما برش اساین کردم و در اون دیتا ست تیبلی که گرفته بودم اینجا آمد. دیگه این کار درگ اند دراپ تان است که هر قسم شما بخواین رنگ و بک‌گراند و چیزا بدین ریپورت تان دیزاین بکنید. now how to view this report and how to print data through this report. ما نمیتونیم که دایرکتلی در یک SQL در یک سی شارپ فرم یا در زیر یک بتن RDLC ریپورت نشان بدیم یا او را استفاده بکنیم. so what we need ما باید که یک RDLC ریپورت ویور را داشته باشیم تا که این RDLC ریپورت که دیزاین کردیم در ریپورت ویور لود بکنیم و بعدا این ریپورت ما در ریپورت ویور دیده بتانیم. so for that I have to have a report viewer and you know that report viewer is a tool. اگر شما در tools میاین در بخش ریپورتینگ میاین here در بخش ریپورتینگ ببینین شما یک دارین با نام ریپورت ویور یعنی که اگر شما بیاین در بخش tools در کاتگوری ریپورتینگ we have different categories here در ریپورتینگ کاتگوری اگر شما آمدین اینجا شما دارین یکی هم با نام ریپورت ویور یعنی که ریپورت ویور تنها تولی است که میتونه این ریپورت ویور این ریپورت ما را لود بکنه و برای ما نشان بده. so for that I need a form. ما میایم یک فرم جور میکنم. I'll right click here on the project add another Windows form. for example برای من میتونم teachers report form. you can give it any name. I'll just add این فرم برای ما جور شد. درست است. در این فرم میخوایم که من ریپورت ویور خود داشته باشم و او ریپورت ویور ریپورت ما را برای نشان بدم. so what I'll do در tools میایم و از اینجا ریپورت ویور drag and drop میکنیم به این شکل and give it a proper position. I'll right click on the report viewer properties. نامش شما میبینین report viewer 1 است. I'll leave it default. انکرش آمده I'll just انکرش هم به left right and bottom ماندم یعنی که به این طرف و هم به طرف چپ و هم به طرف باتمی خدا بچسبانه تا که وقتی که فرم خورد و کلان میشه ریپورت ویور خدا adjust کرده بطاره just like this به این شکل این ریپورت ویور ما شد.
این فرم چی وقت باز میشه؟ So I'll just have to create a button in the main form. اینجا اگر ما بیایم اینجا یک بटन برای جور میکنم. So I'll go to the tools, button, drag and drop. و اینجا بالای ما نوشته میکنیم که فرضاً create report or generate report. I just write report. درست است. وقتی بالای زی ما کلیک میکنم این فرم باید برای ما باز بکنه. Where is the form? This form. Teacher report form کی است؟ باید برای ما باز شود. Which is this one. So I'll just come to this button, double click on it, click event as میایم و object as form خود جور میکنیم. That is teachers report form. For example, if rm_obj is equal to new teacher report form, and then simply what I'll do is if rm_obj dot show فقط را show میکنم simply. Now see if I run this project. Teachers manager, add teacher, we have this form. The form وقتی که بالای report ما کلیک میکنم you will see this form having the report. به شکل ما فرم میبینیم جایی که ما این report viewer را دارم. So در این ریپورت ویور برای حال برای ما کدام چیز نشان داده نمیشه. فقط این فرم ما لود کردیم وقتی که بالای این بटन کلیک میکنیم یک اینستنس از این فرم که جور کردیم این برای ما باز میشه which contains the report viewer but the report viewer does not reference any report. این برای ما کدام ریپورت را طور نشان نمیتوانیم کدام دیتا را برای ما لود میکنه. So what I'll do ما میگم وقتی که این فرم باز میشه این ریپورت ویور باید یک ریپورت گرفته برای ما لود کنه which I have already made. اینجا وقتی که ما میایم در این ریپورت ویور I did not assign any report to this report viewer. ما میتونیم یک ریپورت برایش اساین کنیم. چه قسم که ما میایم در این داتا که شما میبینین در ریپورت ویور بالای از کلیک میکنم and you can choose a report from here. یعنی که اگه اینجا شما بیاین ریپورت های RDLC را که ما جور کردیم they are all listed in here. اینجا لیست میشن ما فقط یکیش رو باید انتخاب کنیم چون ما تمام یکیش جور کردیم which is teacherreport.rdlc. so I'll choose this one. درست است. ببینید من کی را چوز کردم او دیتا سیت هم همراهش آمد دیتا سورس هم آمد و دیتا ادپتر. این هر سه چیزا اتوماتیکلی کرییت میشن اینجا و این چیزایی هستن که دیتا را میگیرن و با این ریپورت ما میتن and then this report is shown inside this report viewer. درست است. Now just see if I start this project teacher manager add teacher وقتی که بالای ریپورت بटन ما کلیک میکنم ریپورت ویور باز میشه و در ریپورت ویور شما ببینین که ریپورتی که ما دیزاین کرده بودیم به شکل برای ما نشان میده. So this is how we see our report. درست است. And let me just resize it a bit. به شکل. خب آلی قسمی که ما گفتم اگر ریگارد زیاد میشن این ریپورت ما با پی اول دوم سوم پیج میره چون ما محدود ریکارد داریم. You can see it is just one of one. فقط یک پیجی وجود داره. And this report viewer gives us all the support. از کلی سپورت ما گرفته میتونیم. If you want to print میتونیم این ریپورت پرینت بکنیم. Print preview save export to excel export to pdf export to word این کلی چیزا رو بیلت ان داره. قرار ما اینجا کردم میتونیم. So this is the basic and simplest way how we can create a report RDLC report in a C# Windows Form application. و استپایی که ما گفت گرفتیم بازم براتون تکرار میکنم. first of all report create میکنیم RDLC report. دوم دیتا سیت برش دیفاین میکنیم. سوم ریپورت ویور را یک فرم میگیریم و چهارم او ریپورت که گرفتیم برای ریپورت ویور اساین میکنیم. then we can see this type of a report. خب اینجا در فوتر و در هیدر و یا در هر چیز ما میتونیم دیگه چیزا را اد بکنیم. فرضاً ما اینجا میخوایم پیج نمبر اد بکنم. So how can I add a page number? Let me just come to my report and from here ما میخوایم که اینجا یک پیج نمبر را داشته باشم. So I'll just right click insert a text box. این text box را position میکنیم somewhere like here center of the page و اینجا میخوایم که پیج نمبر را داشته باشم بگه page 1 page 2 page 3 به شکل. For that
I can right click on this and come to the expression. اکسپرشن که آمدیم اینجا ما میتونیم که اکسپرشن خود نوشته کنیم، هر چیزی که میخوایم نشان بدیم. فرضاً میخوایم که نشان بدم that is page number. اول برای ما یک تکست نشان بده page and then number and then whatever the number is. So او را در string میگیریم that is page number and then colon یک space داشته باشه و بعدا هم whatever the page number is. For example اینجا ما concatenate میکنم page number. Let me just get to the built-in fields, and in here you have all the built-in fields you need. Report name, report folder, page number, total pages equally چیزا رو ما گرفته میکنم. Simply ما چی را میخوایم page number. سریع دبل کلیک کنیم اینجا ببینید چی میاد global page number. خب این را ما برای حال پاس میکنیم because it will give us an error و بعدا این را add میکنیم و error را solve میکنیم. درست است؟ برای حالی همه قسم ساده میمونه. Now see what it has, the page number. Now if I start my project, okay, I did not close this. Let me just close and restart my project. As your mother teacher manager, add teacher. If I click on the report button, it will open this form. वही form बारे में the report viewer report हमारा load में करना. पॉइंट अगर भी हम the footer चीरा गिरफ्ते हैं page number which just says 1. درست است؟ ولی میگم که اینجا باید بیای که page number is equal to 1 or page number 1. How can I do that? از اینجا آمده یک طریقه خوبی است که در شروع ما همینجا فکس نوشته کنم که page number and then colon and then whatever this placeholder is for the page number. به این شکل یک طریقهش است. ببینید اگر ما start میکنم teacher manager add teacher and if I click on the report این ریپورت که برای ما کریت میشه داخل ببینین page 1 با همین ترتیب اگر ریکارد ها زیاد میشن automatically میرن در page 2 در page 3 و با همین ترتیب ادامه پیدا میکنن. Let me just add some records. باز از ریکارد ها ریجا اد میکنیم تاکه در page 2 و 3 بریم. For example Sana, some phone number sana@yahoo.com, that is a female, CSNIT, and we have to browse for an image. Insert, record inserted, show. We have this record of Sana record it was dom shot. فرضاً ما باز دیگهشون می رد میکنم. That is Waliullah. Insert the record and for example Khanaba अभी शायद ज़्यादा रिकॉर्ड और अब ख़ाया ताकि the page body more بریم. I'll just make an effort and just see insert. Okay, show all. These are all the 14 records that I have. Now if I click on the report خاطر که F4 سایز که میگیره حداقل یک 50-60 ریکارد خو میگیرن. Yeah, I'm still in page 1. So اگر ریکارد ها زیاد بودن you can add more multiple records. This footer and this header will definitely be repeated. درست است؟ و فرضاً میخوایم که این پیج نمبر یک کمی دیگه هم فرمت کنیم. قسمی که اینجا ما میبینیم page 1 of 1, page 1 of 2, page 2 of 5 به این شکل. فرضاً برای ما توتال پیجز اینجا بگوید که توتال چند پیج داریم و حالی در چندم نمبر پیج هستیم. So for that I'll just come here و اینجایی تکست باکس خدا یک کمی اکسپرشنش فرمت میکنیم. For example اگر ما بیایم در بالای تکست باکس رایت کلیک کنم I'll just remove everything. کلی چیزا رو اینجا remove میکنم blank و سر بالایش رایت کلیک میکنم و در اکسپرشن میام. ببینید اکسپرشن خالی است. اینجا میخوام که اما قسم یک فرمت داشته باشم. So I'll just write به اصطلاح page and then space بعداً concatenate میکنیم با هر پیج نمبری که آره داریم. در built-in fields میاییم اینجا پیج نمبر میگیرم
and then concatenate a string by اصطلاح of و بعدا هم concatenate میکنیم by total number of pages which is total pages باشه. یعنی برای ما میآید که اگر فرضاً توتال 5 ورق داشتیم سو برای ما میگه که page 1 of 5 اگر در پیج دوم بودیم برای ما میگه page 2 of 5 باشه. now let's see اگر ما اوکی میکنم یک اکسپرشن میاد و وقتی که من رن میکنم it will show as an error برای ما یک error نشان میده. ببینین add teachers and if I click on the report این ریپورت برای ما باز میشه. اگر در بخش پیج نمبر میایم ببینیم ما یک error داریم. این چرا؟ این به خاطر از اینکه اگر اینجا ما میایم در اکسپرشن it doesn't have any problem اینجا برای ما پراپر نشان میده but وقتی که رن میشه این globals and then page number برای ما یک integer value روان میکنه که نمبر پیج است و با می ترتیب globals.total page هم یک integer نمبر روان میکنه که total تعداد پیج ها رو برای ما میگه. وقتی که ما integer با string plus میکنیم so it will throw an error به خاطر که string value با integer value plus نمیشه. so what can we do ما میتونیم که این value integer با string convert کنیم و بعدا او را استفاده concatenate بکنیم توسط پلاس با این string value که ما داریم. او را چطور کده میتونیم؟ شما بیاین اینجا در operations که in common functions در بخش conversion بیاین. here we have many conversion types. for example اگر شما کلیک میکنین C short ببینین چی میگه convert to short. for example CSNG it converts to single. if you come here to CSTR چی میکنه یک built in function است که conversion با string میکنه whatever we provide to it it will convert to string. خب ما از این استفاده کرده این integer value خود با string تبدیل میکنیم. قسمی که ما اینجا میایم و نوشته میکنم CSTR and then قوسش شروع میکنم و value در بین از function میگیرم. با می ترتیب ای ولیو هم در بین فانکشن CSTR میگیریم. the CSTR CS capital است این TR خورده است. so I'll just make it like this. now click OK. if you click on start teacher manager and then add teacher اور بالای reports اگر من کلیک میکنم you will see the report and in here you will see the page format page 1 of 1 چون یک پیج است. اگر دو پیج بودن page 1 of 10 page 2 of 10 page 3 of 10 با می ترتیب ادامه پیدا میکنه. so this is how we create a basic RDLC report and this is the simplest way that you can create a report. با این سادگی شما میتونین یک RDLC report مایکروسافت در ویندوز فارم اپلیکیشن خود جور کنین و از او استفاده کنین. درست است؟ for example اینجا ما میایم در print layout در print یک قسم برای ما معلوم میشه. this is how it is printed. okay that's it for today's lecture. در لکچر بعدی ما انشالله که کوشش میکنیم که امی ریپورت کمی further بگیریم و چیزهای دیگه را اضافه بکنیم. قسمی که ما این کالم اول ماندیم خالی اینجا یک سیریل نمبر جنریت میکنم و میخوایم که دیگه ریپورت کاستومایز کنم. for example تنها میل ریکاردر را بگیرم تنها فیمیل را یا با می ترتیب یک سرچینگ کرایتریا را دی داشته باشیم. how can we do that? so that's it for today and we'll see in the next class.